بسم الله الرحمن الرحیم. باز هم به لکچر چهارم مضمون ویژوال پروگرامینگ دویتان خوش آمدین. قسمی که گفته بودیم بعد از این، یعنی در لکچر چهارم و بعد از لکچر چهارم ما کار خود با دیتابیس ها شروع میکنیم. So the agenda for today's lecture is first of all we create a database. چطور میتونیم یک دیتابیس جور کنیم. دیتابیس که جور میکنیم در SQL سرور، مایکروسافت SQL سرور جور میکنیم. Creating a database and then ما میبینیم که connecting that database to a C sharp application. the C sharp Windows Home application که داریم با او کانکشن هم میگیریم تا که دیتابیسی که جور کردیم ما او را از طریق C sharp اپلیکیشن خود هندل کنیم. مختلف اپریشن یعنی دیتابیس ریلیتد از طریق C sharp اپلیکیشن خود انجام بدیم. So I'll just jump right into it. میایم اولا با SQL Server Management Studio شما ایره در مضمون دیتابیس تان خواندین، در مضمون DBMS تان SQL Server خواندین در سمسترهای 4 و 5 تان. البته میفهمین که چطور مایکروسافت سرور منیجمنت SQL Server Management Studio انستال کنین، او را کنفیگر کنین، در اینجا دیتابیس بسازین، تیبل بسازین، مختلف query ها را رن کنین، procedure ها را جور رن کنین. You have studied all of that. But I'll just take you through. ما شما را یک مرور میکنم از شروع یک دیتابیس اینجا میسازیم، تیبل میسازیم و بعدا کانکشن با دیتابیس در اپلیکیشن سی شارپ خود ما از اینجا میگیریم. خب let me see if my record is running. از اینجا ما میایم وقتی که شما بار اولی را چی میکنین باز میکنین SQL سرور، مطلب باز میکنین SQL سرور منیجمنت استودیو، you will see this connect to server window که از این طریق شما میتونین با سروری که اینجا شما کنفیگر کردین با او وصل شوین. خب ما این چیزها را دیفالت میمانم به خاطر که نام سروری که ما دادیم that is this name. If there are others you can choose from them. از هم شما انتخاب کرده میتونین. اگر کردنشیال شما دارین، فرضاً اگر شما در وقت اینستالیشن یا بعداً اینجا آمدین کدام یوزر را کریت کردین you can give it from SQL server server authentication and then give it the login and password. مگم چون ما یک قسم کدام کاری نکردیم و یک trusted connection گرفتیم با ویندوز authentication در وقت اینستالیشن، so it won't require any username and password from me. از ما کدام یوزرنیم و پاسورد ای نمیخواد و با مو یوزرنیم و پاسورد ویندوز که ما لاگین شدیم it will let me in. so ما دایرکتلی از یک کانکت میشم. وقتی که کانکت شم شما یه دیده میتونین you have all that structure of the SQL server. خب با این چیزا ما کار نداریم که security و user and replication and all that. کار ما فقط با یک simple database جور کردن است. اینجا با فولدر دیتابیس اگر شما بیاین you will see all the available databases that are created. دیتابیس هایی که جور شدن او را شما از اینجا دیده میتونید. و فرضاً اگر میخوایم یک نو دیتابیس جور کنم so we just have to click on the database folder here on this one و ما سر نیو دیتابیس کلیک میکنیم. پایین آپشن های دیگه که هستن ایرم شما در مضمون DBMS تان شاید خوانده باشین که اگر تیار یک دیتابیس دارین در کامپیوتر دیگه جور کردین یا یک وقت پیج جور کردین او را دیتاچ کردین حالا میخواین پس همون دیتابیس بیارین so you'll just have to say the attach و فایل سلکت میکنین دیتابیس اتچ میشه. اگر بیکاپ کدام دیتابیس گرفتین you just need to say the restore database و بیکاپ اینجا براتون ریستور میشه. نیاز به جور کردن دیتابیس نو ندارین با می ترتیب. خب اگر ما یک قسم کدام چیزی نداریم میخوایم from scratch یک دیتابیس جور کنیم so I'll have to say new database. بالای نیو دیتابیس که کلیک کردیم اینجا ما بر دیتابیس خود نام داده میتونیم. It could be any name, a descriptive name. خب فرضاً ما میتونیم که this should be like online class db به خاطر همین پراجکت با همین کلاسی ما دیتابیس میخوایم جور کنم. I'll just write it and leave the owner to the default owner, database owner, and I'll just click on OK. OK که کلیک کنیم اینجا ببینید این دیتابیس ما ساخته میشه. دیتابیس که ساخته شد این اگر ما expand میکنیم you will see the complete structure which is provided with an SQL Server database. خب اینجا شما دیده میتونین که ما تیبل ها داریم مگم آری چون ما کدام تیبل جور نکردیم we only have this system tables
ما views داریم. We do not have any views, only the system views. Synonyms هستند. The programmability اگر بیایم we have stored procedures. We didn't create any of our own, so we have systems through procedures in all these. خب بازی ها باریالی ما کار نداریم، پسانتر انشالله خواهیم دید. مگم آلی چی میخوایم کنیم؟ دیتابیز که جور کردیم به خاطر از که ما در دیتابیز دیتا را ذخیره کنیم. We know that in an RDBMS the basic element where we can store and arrange our data is the relation or the table. ما باید یک ریلیشن یا یک تیبل ایجا بگیریم. او ما چطور گرفته میتونیم؟ اگر ما میایم در داخل می دیتابیس اکسپند میکنیم و در بخش تیبلز میایم یک تیبل میخوایم جور کنیم. So I'll just right click on this tables and create new table. وقتی که بالا از ما کلیک کنیم ما در اینجا دیزاین یک تیبل میایم که اینجا ما یک تیبل جور کرده میتونیم. در یک تیبل ما میفهمیم ما چی داریم. We have rows and columns. درست است. روزش ریکارده می باشه که ما بعدا انسرت میکنیم. مگر به خاطر از اینکه اون روز با کدام structure انسرت شوند و ذخیره شوند we have to define the structure of that table که structure ما توسط کالمایش جور کرده میتونیم. So I will have to specify that columns, number of columns, name of columns, type of columns and constraints on that column, on those columns to define the structure of that column. خب به خاطر از این که ما structure کار ما جور کنیم سی چیز ما اینجا میدیم. نام کالم، type کالم and some constraints from here and others from the properties. فرضاً اول نام کالم ما میخوایم بتم فرست کالمی که میخوایم در این تیبل ما باشه. خب فرضاً میخوایم که یک تیبل سیمپل به خاطر گرفتن student record ما جور کنم. ای فقط بار اول initially ما که با دیتابیس کانکت میشیم و initial operation کرود انجام میدیم such as create, insert, update, delete and all that. ما میخوایم که به طریقه سیمپل این کار انجام بدم تا که confusion ایجاد نشه. از این خاطر I won't go to the complexity from start. بعدا انشالله که این basic crude operation را یاد گرفتیم we'll do much more complex databases in complex operations. خب به خاطر از اینکه چیزا رو ما سیمپل بگیرم یک student table میگیرم با چند کالم‌های محدود تا که simple query و simple crude operation ها رو ما انجام بدیم. خب اگر یک student table باشه اولین کالمی که میخوایم اینجا باشه در should be the student ID. نام کالم ما student ID. Then I have to define the type. type ما جو define کرده میتونیم. If you expand this list you will see a long list of types. اینجا مختلف تایپ های اویلیبل هستن که شما را انتخاب کرده میتونین که این را دیفاین میکنه که در این کالمی که ما نام دادیم std_id دیتای کدام تایپ ما میخوایم ذخیره کنیم. آیا اینجا اینتیجر ها ذخیره میشن، string ذخیره میشن، float ذخیره میشن، عکس ذخیره میشه، bit value می باشه، date value می باشه، چی می باشه. You can define it from here. خب فرضاً میگم که چون یک id فیلد است میگم اینتیجر باشه. با خاطر از این میره اینتیجر میگیرم که پسانتر ما ایره آتو اینکریمنت جور میکنیم و در آتو اینکریمنت فیلد باید اینتیجر باشه تا که اتوماتیکلی یک اینتیجر ولیو دو اضافه شده بتانه. الاو نلش شما اینجا چک ان چک کرده میتونین بخواین کی نل باشه یا نباشه. خب ما کی را پرایمری کی سیت میکنیم یا اتوماتیکلی پسند چک میشه. ویل سیت پیش میریم. فرضاً یک کالم دیگه را جور میکنم با نام نیم. So I'll just say std name. و تایپ ازی آره میفهمیم ناما که می باشن string می باشن. فرضاً علی احمد خان. So the type of this column should be a string type. string type که ما میگیریم ما اینجا انکار گرفته میتونیم، character گرفته میتونیم، variable character گرفته میتونیم and invariable character. We have all these many types. کدامش بگیریم؟ خب تفاوتی مختلف data type or as I said you have already studied in your DBMS subject but I'll just want to remind you که string که ما ذخیره میکنیم همین نامایی که گرفتم با استفاده از ایکوالنش میکنیم. مگر اقتصادی ترین چی که است data type ما که است و ورچار است یا variable character. variable character data type با اینجا ما یک مکزیمم سایز برش میتیم فرضاً 50 کاراکتر 100 کاراکتر هر قدر لانگ دیتا که ما بخوایم اینجا مو تایپ برش میتیم که فکر میکنم که مکزیمم سایز از 255 است. اگر زو کدا باز کلان تکست می خواستیم ذخیره کنیم then we have other types for in here such as text and long text and all that. درست است. خب با می ترتیب پیش میریم و یک کالم دیگه میگیرم such as I'll say std f name for the father name by ترتیب
این السه like ورچار. خب ایره ما ورچارم گرفته میتونیم این ورچارم اگر میخواستین دیتای پشتو دری یا از یونیکود هر لنگویجی که بود ذخیره کنین باز شما این ورچار باید بتین و اگر تون از انگلیش بود then you can say ورچار. درست است. با می ترتیب ما میگم که suppose std phone number هم میخوایم ذخیره کنم that should be a varchar field. فرضاً میگم که std ایمیلش هم باید اینجا بگیریم so I'll again say this is a varchar value and std address فرضاً میخوایم بگیرم variable character and again suppose std gender varchar. درست است. خب فرضاً اگر اینجا date of birth هم میتونم std.dob باز میتونیم که از بجای ورچار فرضاً date type بگیریم date time type بگیریم به ترتیب ما گرفته میتونیم. This is how we define the structure of a table in SQL Server Management Studio. حالی هر کالمی که ما کلیک میکنیم شما اینجا پایین observe کنین we have list of properties for that column. پراپرتی های زیرا ما جور و تغییر کرده میتونیم فرضاً از کالم دوم سوم و چهارم هر یکیش از خود پراپرتی ها داره. خب فرضاً میخوایم که کالم اول ما primary key بانم so I'll just click on it, right click and define set as primary key. We can do many more operations here. خب ما primary key رو میمانم ایرا شما ببینید ما کی primary key کردم automatically allow null ختم شد به خاطر که primary key خاصیتش است که null بودن نمیتونه primary key duplicate بودن نمیتونه این خاصیت های primary key هستن. and با می ترتیب دیگه برای دیگه کدام کی رو define میکنین یا کدام property تغییر میتیم constraint apply میکنیم we can come here and do it. درست است. فرضاً name از یکی از std name است از این کالم نامش allow null yes میتونه null باشه yes اگر فرضاً ما نو میکنیم then it won't be null. data type از ورچار است ما تغییر داده میتونیم یا از اینجا یا از اونجا. default value by default اگر ما کدام value رو نکنیم هر چی که نوشته کنیم و default value میشه. length از این کالم maximum 50 character data را استور کرده میتونن all those properties. و فرضاً ما میخوایم ایرا std id را primary key انتخاب کردم میخوایم که یک auto incremented key باشه یعنی که automatically از یک دو شو از دو سه شو با هر ریکارد اضافه شو ما insert نکنم so select this and then come down here the property از بیاین و با نام identity specification एक property داری اگر expand کردین is identity ایرا یس کنین یه ببینین که با اندازه یک ای با هر ریکارد اضافه میشه. That's it. خب آره میگم که با می structure تیبل خود از سیف کنم ایزای جماعیم یا بالا سیف کلیک میکنیم یا کنترل اس هم میزنیم یا ببینید میگه که برای تیبل یک نام باید بدیم تا که سیف شود هر نامی که میتین that's fairly fine. convention که ما فالو میکنم tbl نوشته میکنم تاب form this is a table and then name of that table so I'll just say students tbl students and I'll just press OK. اینجا ببینید آلی در فولدر tables یا می database اگر میان we have a table ما یک table داریم پیش نداشتیم. بعدا اگر شما میخواستین هر تغییری که اینجا بتین you can again do it. این table expand کنین you will see all of the data related to this table. فرضاً کالم هایی که ما define کردیم کامل کالم اول std id بود primary key بود integer type بود not null. با می ترتیب دوم سوم چهارم کیزی که define کردیم we have defined only one key which is the primary key. با می ترتیب constraint که بالای table گرفتیم which we didn't take تا ما کدام constraint نگرفتیم. in all these بعدن اگر فرضاً در table the structure تغییر میکردین کدام کالم add یا کم یا اضافه میکردین بالای table right click میکنین در design میرین پس شما را در مو design ویندوی table میاره جایی که ما ساخته بودیم. اگر احیانا فرضاً میخواین که یک رو را انسرت کنین اینجا در داخل SQL Server Management Studio and you can say edit top rows top 200 rows از شما ریکارد انسرت کردن میتونید. خب ما از ریکارد انسرت نمیکنیم ما از اپلیکیشن سی شارپ خود بازی ریکارد روان میکنیم بس just to see یه ببینید آیدی را ما تو اینکریمنت گرفته بودیم و پرایمری کی یه انتر کردن نمیتونیم یا اتوماتیکلی جنریت میشه. پیش میریم قسمی که ما نام انتر میکنم فرضاً علی father name فرزن احمد phone number it could be like any number email فرزن ما میگم که علی at yahoo.com
and address further میگم Kabul Afghanistan, gender that's male, and date of birth will give it any date time. درست است. فرضاً آل فرمت اسکیول سرور دقیقاً من نمیفهمم که اول سال میگیره یا ما را میگیره but I'll just try something like this. درست است. این به می فرمت گرفت. ولی فرضاً دیگه ما اصلاح میکنم that this is 1995 تا که date of birth باشه به این ترتیب. ببینین ID1 اتوماتیکلی آمد. با می ترتیب دیگه ریکارد ما انتر کردم میتونه ما این اتوماتیکلی سیو میشه ما نیاز به سیو کردن نداریم. با می ترتیب اگر میخواین که ریکارد ها را ببینین you can click on it, you can say that select top 1000 rows and it will run a query. Select top 1000 rows from this table. درست است. from this database, from this table. and اینجا ما چون فقط یک ریکارد انزرت کرده بودیم هم یک ریکارد برای ما نشان داده میشه. اینجا ما هر کوئری اسکیول کوئری اینجا نوشته و رن کرده میتونیم بالای تیبل it will work fairly fine. فرضاً میگم که select static from this table and you can just say execute the query, it will again execute it. درست است. با می ترتیب هر کوئری که باشه اگر میخواین که کوئری را سیو میکنیم نو یا کوئری ویندو را داشته باشین تا که کوئری رن کنین you can say new query and type anything here such as select static from blah blah blah. درست است. خب these are all the database related stuff that you have studied. درباره ازی گپ نمیزنیم. خب هدفی که داشتیم اولا دیتابیس یه جور کنیم او را ساختیم و بسیار یک شکل ساده تیبل ساختیم. حالا میگم که ما بتانم این دیتابیس و این تیبل خود وصل کنم به سی شارپ اپلیکیشن خود به خاطر که اینجا د SQL Server Management Studio ما کار نداریم. we just create tables in database and apply some constraints on them. دیگه اپریشن ها و کنترل دیتابیس که ما میخوایم داشته باشیم دیتا را روان کنیم دیتا را شو کنیم در ویندوز اپلیکیشن ما باید باشه. ویندوز فورم اپلیکیشن یک سی شارپ اپلیکیشنی باید داشته باشیم تا که دیتابیس ما از طریقش کنترل هندل کنیم. for that ما میایم یک پراجکت سی شارپ یا جور میکنم یک ویندوز فورم اپلیکیشن جور میکنم. اپلیکیشن هایی که تعلیم ما کدو کار میکردیم او را موجه میمانیم در was just for practice. حالا یک نو اپلیکیشن جور میکنم و او را با دیتابیس وصل میکنم. so I'll just have to come to the new project. اینجا به new project میایم ما میخوایم که در بخش ویژوال سی شارپ در بخش ویندوز اینجا ما میتونم ویندوز فورم اپلیکیشن سلیکت کنم این الگی بیرن نیم. فرضاً ما برای نام میتونم که this is online class project. درست است. and I'll just say db so that we know that به خاطر database operation ای را جور کردیم. I'll just press ok button. ببینین پراجکت ما جور شد و فارم اولی ما اینجا درباره ما جور است. این را میمانیم. خب حالا دیگه کارا و منیجمنت ما بعداً میکنیم. فقط میخوایم که این پراجکت خود کمیال نو جور کردم با این دیتابیس خود که ما جور کردیم با نام آنلاین کلاس DB وصل کنم. how to connect a Windows Form application to an SQL Server database درباره دیگه میزنیم. بعداً دیگه کرود اپریشن ها را که میکردیم ما ارگانیزیشن رو باز بعداً جور میکنیم. خب میایم در تول باکس و میگم که ما اولا یک بٹن داشته باشم. درست است. این بٹن ما اینجا میمانم و میایم برای تکست تغییر میتونم just I'll say that connect to DB. درست. میگم وقتی که سر از بٹن ما کلیک کنم در کلیک ایونت ازی کد کانکشن به دیتابیس خودم ما بگیرم و بگویم که با دیتابیس ما کانکت شوم چطور شوم. به خاطر ازی ما بالای ازی دبل کلیک میکنم تا که در کلیک ایونت ازی بیایم و از اینجا ما میتونم که حالا بگویم how to connect to my database. خب به خاطر ازی که ما با یک دیتابیس SQL Server کانکت شویم I need a class called SQL connection. instance ازی را ما باید جور کنم و از طریق instance ازی SQL connection که کل چیزا وجود دی کلاس دیفاین شدن که ما را میتونن با یک SQL Server database کانکت کنن از او استفاده کنم. but as you can see I cannot use this class.
من با همین شکل از این کلاس استفاده کردن نمیتونم، به خاطر که این کلاس در داخل یک لایبرری، یک نیم سپیس وجود داره که اون لایبرری رو ما باید اول ایمپورت کنم. So I'll have to say using system.data.sql client در اینجا وجود داره. اون کلاس SQL کانکشن ما در اینجا وجود داره. ما که را ایمپورت کنیم آلی ما میتونم که انستنسی از رو ما جور کنم such as SQL connection, and now I can create an object of this. For example, con is equal to new SQL connection. That's it. به ترتیب ما میتونیم که از طریق کلاس SQL connection که در اینجا وجود داشت ما اول او را باید ایمپورت میکردم، یوز میکردم، and after that I can create an instance. توسط انستنس ازی میتونم با او دیتابیس کانکشن داشته باشم. خب به خاطر احتیاط ما چی میکنیم؟ کود SQL connection در بین try catch block نوشته میکنیم to handle the exceptions. به خاطر که there might be many types of exception while we are trying to connect to an SQL database. ما که به یک SQL database کانکت میشیم میتونه مختلف مشکلات داشته باشه، رن تایم ایرر باشه، exception باشه که او باید properly handle شوه. ما می قسم نبانیم که اپلیکیشن ما به اصطلاح چی شوه، بریک شوه، هنگ شوه، crash شوه. So ما چی میکنم که کود SQL connection که میکنم در بین try catch block میکنم. I know that you have studied the exception handling in C sharp. گوره میفهمین اینجا try block جور میکنم به این ترتیب و میگم که هر exceptionی که بود I'd like to catch it and whatever the exception is message ما میخوایم در message box شو کنم message box dot show and هر exceptionی که آمده میخوایم از اون مسیجش ببینم. درست است؟ just to be on the safe side. دیگه کدام گپی ندارم. خب this should be capital S. حالی این کانکشن instance SQL کانکشن که ما جور کردیم ای ما را وصل میکنه، کانکت میکنه با دیتابیزی که ما اینجا در SQL Server Management Studio جور کردیم. مگم ای از کجا بفهمه که در داخل SQL Server Management Studio اول وقتی که ما کانکت می شدیم شما ببینین we had many servers، با کدام سرور وصل شوه. وقتی که با یکی از سرورها وصل میشه در داخل از ما مختلف دیتابیز ها داریم، با کدام دیتابیز وصل شوه it still doesn't know anything. به خاطر ازی ما با ایره مشخص میکنیم، specify میکنیم بریزی در کجا؟ در کنسترکتر ازی با شکل connection string. اینجا در کنسترکتر ازی از ما یک string value میگیره which is called the connection string که دو connection string ما ایره مشخص میکنیم که کدام سرور باشه در داخل SQL سرور، کدام دیتابیس باشه و اگر ما SQL authentication گرفتیم یوزرنیم و پاسورد چی است به این ترتیبی را ما اینجا دیفاین میکنیم دی فرمت. درست است؟ خب این کار ما میجم کرده میتونیم که دایرکتلی یک string بگیریم در داخل string value و در داخل SQL connection constructor بگیریم و یا ما میگم که ما بیرون را دیفاین کنم و باز رو اینجا به شکل argument پاس کنم. both are the same. فرضاً ما اینجا میگم که con str به نام con str connection string variable ما میخوایم جور کنم. ببینین یک basic string variable است و اینجا در constructor string variable پاس میکنم con str. حالی اینجا ما string value میخوایم که جور کنم. خب connection string که ما جور میکنیم اش خود یک مشخص تایپ داره، قسمی که ما پیش گفتم. در اینجا ما باید اول چی را دیفاین کنم. ببینین وقتی که من کانکت میشم برای ما میگه سلکت سرور را باید دیفاین کنم، کدام اینستنس که ما استفاده میکنیم او را باید دیفاین کنم. او را ما از طریقی چی دیفاین میکنیم؟ بخش اولی کانکشن استرینگ ما که میباشه دیتا سورس میباشه which is equal to whatever the instance is. شما اینجا میتونین که من اگر میرم کپی میکنم ایرا من کانکت میکنم و اینجا پیست میکنم that is the instance that I want to use. درست است؟ اینجا ما ایرا استفاده کرده میتونیم و اگر یا بگویم dot which is the default for all ایرا استفاده کرده میتونیم. I'll just leave it like this. بعداً بخش دومی که اینجا وجود داره قسمی که شما دیدین ما که با او کانکت شدم در بخش دیتابیس اگر بیان ما مختلف دیتابیس ها را دارم، با کدام دیتابیس در داخلی سرور ما واصل شوم. اینجا ما 6 7 یا زیاد دیتابیس ها دارم. دیتابیس که مشخص میکنیم در بخش دوم کانکشن استرینگ خود یک دیگه بخش داریم به نام initial catalog
که در اینجا ما میتونیم نام دیتابیس خود برش مشخص کنیم. ولی با دیتابیسی که ما میخوایم مشتل شوم با نامی آنلاین کلاس دی بی است. این نامو با همین شکل برش میتونم دیسید آنلاین کلاس دی بی کاما. خب دوم سیوم گپ کی است. اول که سرور دیفاین کردیم، باز دیتابیس دیفاین کردیم. سیوم گپ اتنتیکیشن است که ما اگر فرضاً اینجا ببینین در وقتی که ما با این سرور وصل میشیم، اگر SQL یوزر سرور اتنتیکیشن باشد، بعضی از ما از یک یوزر و پاسورد میخواه، فرضاً علی ات 1 2 3 به ترتیب. اگر یکی از با شما باشه که شما از یک طریقه استفاده کردین یوزر دارین، باز شما باید نوشته کنین که یوزر ID or whatever the user is، فرضاً علی، باز سیمیکالن، باز شما نوشته میکنین که پاسورد and whatever the password is، suppose علی at 1 2 3 به ترتیب. درست است. و اگر این کیس نباشه، قسمی که با من است که ما قسم کدام یوزر دیفاین نکردیم و ما از اینجا ویندوز اتنتیکیشن میگیرم، which means it is a trusted connection and you can log in using Windows username and password. No need for that. با شما یک trusted connection را ساخته میتونین. با چی شکلی که شما اینجا نوشته میکنین که integrated security is equal to true. It means that this is a trusted connection and you can use the Windows credentials. That's it. این connection string ما شد. این connection string ما pass میکنیم با constructor SQL connection and it will establish the connection with that specific server, that specific database, and then I can perform anything that I want. باوجود ما هر کاری که بخوایم انجام داده میتونیم با همین سادگی. خب حالا اگر ما خواهیم که ببینیم که ما وصل شدیم، یعنی بای دیفالت معمولا این کانکشن ما کلوز می باشه. حالتی از چی می باشه؟ کلوز می باشه. اگر میگم که وقتی که کلوز بود ما باید این را باز کنم. let me check که کلوز است یا نیست. ما چطور کردن میتونیم؟ فرضاً ما گفتم میتونم که اگر if فرضاً این کانکشن اینستنس که ما جور کردیم کان دات استیتش هم میخوایم ببینیم. این پراپرتی استیت با ما حالت ایزی را نشان میده که آیا اوپن است، کلوز است. این را ما میخوایم مقایسه کنم که آیا اگر این مساوی بود با کلوز، او را ما چطور میگیم که ما میگیم connection state dot close. این predefined value property می باشه که برای ما میگه که connection string closed. اگر این کانکشن ما در این حالت بود، در حالت کلوز بود، باز ما چی میخوایم کنیم؟ ما میخوایم این را اوپن کنیم. نام اینستنس کانکشن ما connection از dot open. این باید که اوپن شود. That's it. و اگر اوپن بود then it's fairly fine. ای در وقتی ما اوپن رن میکنیم که کلوز باشه، که حالت از این مساوی باشه با closed. connection states whatever the connection states are، اگر close value بود باز ما میخوایم اوپن کنیم. درست است. پوینتر اینجا میایم یا از اول اوپن می باشه یا از این طریق ما اوپن میکنیم. اینجا میخوایم که ما بگیم که if everything goes well then I want to show a message box dot show which will say that you are connected به ترتیب. درست است. و در یک مسیج باکس دیگه میخوایم که نشان بتم مسیج باکس دات شو حالت کانکشن خود که چی است. فرضاً ما میگم که نشان بتم که connection state is equal to پلاس میخوایم کانکتینیت کنم. اینستنس کانکشن که گرفتیم دات استیتش میخوایم ببینیم. let us see. فرضاً ما پراجکت خود رن میکنم. start the project. از اینجا ما بالای connect to db کلیک میکنم. you will see you are connected. if I say okay, connection state is equal to open. به این ترتیب ما میتونیم که با دیتابیس خود وصل شویم. After this, I can use this connection and perform any operation on that specific database. بازی کانکشن استفاده کردم ما با لیزو دیتابیس هر کار انجام داده میتونیم. خب این بسیار یک شکل بیسیک کانکشن ماست که ما بسیار به شکل سادهش به این شکل میتونیم به یک SQL سرور دیتابیس کانکت شویم. ما شکلای دیگه هم داریم که بعدا انشالله خواهیم دید و در بعض جایا بعض شکلهای کانکشن که هستند مفید می باشند. خب برای حال همه قدر کافی است. در لکچر بعدی ما با یک شکل دیگه دیتابیس کانکشن دیتابیس کانکت میکنیم و یک اپریشن برای دیتابیس انجام میدیم. basically insert a record from this application.